تنها تو زندونه تاریکی، اما جز ناله های مناجاتت کسی نالتو نمیشنوه، جز خدا کسی ناله های چند سالتو نمیشنوه. زخم زنجیرا روی استخون واب ایلا واب معذب فی غار السجون واب ایلا. ای وای بر اسیری که از یاد رفته باشد، در دام مانده باشد، صیاد رفته باشد یا باب الحوائج یا موسی بن جعفر، یا باب الحوائج